آیا از دهوالارض اطلاعی دارید و میدونید دهوالارض چه هست؟ امروز برای شما از مراسمی که در نزدیکی ما هست در چند روز آینده صحبت خواهم کرد و یک ختم بی‌نظیر برای این شب بسیار بی‌نظیر رو به شما آموزش خواهم داد که انشالله از این ختم بهره بسیار بسیار کافی رو ببرید و در مورد احوالارض هم اطلاعاتی داشته باشید. با من تا انتها به دقت همراهی بکنید. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان همراهان کانال، امیدوارم در هر کجایی که هستید به دور از کجی و کاستی همراه با تندرستی باشید و تنتون سالم باشه در کنار خانواده، یا اگر دور از خانواده هستید آرزوی سلامتی و تندرستی دارم. همیشه به شما عزیزان یک مطلب رو گوشزد کردم برای اینکه درگاه‌های غیب بروتون باز بشه و سریعتر به نتایج رسیدن به درگاه‌های نور برسید. به پدر و مادر، به بزرگترهاتون خدمت بکنید عزیزان. این خدمت به بزرگترها، به پدر و مادر درجه خیلی بالایی داره. در مورد دهوالارض شاید خیلی ها نشنیده باشن، شاید خیلی ها شنیده باشن که دهوالارض چه هست، دهوالارض رو چگونه میشه ازش بهره‌مند شد و این مطلب کلاً چه نوع اصطلاحاً کارایی داره. در قرآن در مورد دهوالارض صحبت شده در 2-3 سوره که خب یکی از اونها سوره شمس هست. در سوره شمس به دهوالارض به صورت خیلی خیلی مستقیم به گسترانیدن این مطلب اشاره شده و گفته شده که ما زمین رو گسترانیدیم و حالا اتفاقاتی که در اون زمان افتاده رو من براتون یک مقداری تشریح میکنم که چه اتفاقاتی افتاده. من بسیار بسیار مهمه. گسترانیدن زمین به این مبناست. نگاه بکنید از گذشته ایام وقتی شما نظر بکنید به اصطلاحاً اینکه زمین چگونه به وجود اومده، خب علم امروزی این رو کامل توضیح داده که زمانی که زمین به اصطلاح به وجود اومده، حالا از 4 میلیارد 5 میلیارد سال قبل، زمین بارش های زیادی داشته و همه خشکی ها در چیکار کردن؟ در زیر آب فرو رفتن. خب بعد از اون خدمت شما عرض بکنم که آب اومده فرا گرفته، بعد اینها از هم جدا شدن، پهنه گسترده شده، بعد این آبها بعضی از بلندی هایی که در گذشته بوده اینها رو شسته آورده، جزیره ها رو شکل داده، از زیر آبها اومدن بیرون، آبها تبخیر شدن و اتفاقاتی از این درس بر روی بعد فیزیکی زمین افتاده. اما یک مبحثی است که شاید خیلی ها بهش توجه نکنه و شاید اصلا صحبت بهش نکنن. بحث جدایی درگاه‌های انرژی که درگاه‌های انرژی از هم جدا شدند و این گستردگی در درگاه‌ها و ابعاد شکل گرفته. حالا این مال کی هست دیگه ما بگم کاری نداریم. پس دهوالارض فقط و فقط اون چیزی نیست که در مورد اصطلاحاً پهنه گسترده زمین یا آنچه که در قرآن اومده و ارض و متحاها که قسم به زمین و آنکه زمین را گسترانید و گسترش داد این فضای زمین رو، به اصطلاح به اون فقط اشاره نمی کنید. اون چیزی که مد نظر ما بیشتر هست برای جدایی درگاه های انرژی و بست این فضاهاست و این فضاها بست پیدا کرده و تقریبا میشد همون جور که میبینید در کهکشان هم به همین صورت هست. شما در اون بیگ بنگ بزرگ هم نگاه بکنید، فضا به صورت انبساطی داره چیکار میکنه؟ از هم دور میشه. یعنی کهکشان ها دارن از همدیگه هی دور میشن. یعنی از یک بیگ بنگی که به وجود اومده همینجور داره اینها انبساط پیدا میکنه و خب این مطلب در مورد ابعاد هم به همین صورت هست.
حالا صحبت هایی شده که در روز دهوالارض حجة الوداع اصطلاحاً استارتش خورده که به سمت حجة الوداع برند و حالا اتفاقاتی که میگن افتاده. در سوره های دیگه قرآن هم صحبت شده در مورد دهو یا دها، در موردش صحبت های زیادی شده که در مورد اون صحبت میکنیم. و دستور من امشب بیشتر میخوام در مورد این ختم صحبت بکنم که شما در این مثلا شب دهوالارض و اون تاریخ دهوالارض بتونید از این ختم استفاده بکنید. خب در سوره نازعات هم شما اون چیزی که اصطلاحاً میبینید در آیه شماره 30 هم در موردش صحبت شده که حالا در مورد چگونگی اصطلاحاً زمین و پیدایش اون داره صحبت میکنه که شب و روزش رو برافراشتیم، بعد زمین رو به اصطلاح گسترش دادیم و درس عبرتی است برای آنهایی که بدن، کاری با این نداریم. الان میخوام در مورد ختم صحبت کنم که شما چجوری ختم رو پیش ببرید و باید چگونه شروع بکنید. نگاه بکنید دوستان، 25 ذوالقعده چه هست؟ 25 ذوالقعده روز دهوالارضه، روزی است که به اصطلاحاً به نام روز دهوالارض نامگذاری شده. شما از همین امروز هم میتونید شروع بکنید. برای چی؟ برای ترک جمالی. یعنی همین ختم رو که دیدید از فردا شروع میکنید برای ترک جمالی. بهتر است که ترک رو زودتر انجام بدید. یعنی شما قبل از این که اصطلاحاً بخواید این دستور رو انجام بدید ترک جمالی داشته باشید. ترک جمالی هم نتونستید لااقل ترک حیوانی رو انجام بدید. پس بهتر است اصلا قبل از این ترک رو انجام بدید و بعد وارد دستورات دهوالارض بشید. دهوالارض این ختمش دوستان 3 روز است. 3 روز است که از که شروع میشه؟ از خود روز دهوالارض صبحش که آفتاب قبل از این سپیده بزنه باید کارش انجام بدید. خب من در ادامه این رو بهتون میگم. تا اینجا رسیدیم. اگر میبینید عزیزان این کانال برای شما اصطلاحاً آموزنده است، مفیده، برای اینکه این کانال در اختیار بقیه دوستان عزیزان هم قرار بگیره و کانال رو حمایت هم بکنید، لطف میکنید که 2 یا چند کامنت انگلیسی برای ما بگذارید. این کوچکترین کاری است که میتونید در قبال آموزش های این کانال بکنید و لایک رو زحمت بکشید حتما بزنید. عزیزانی که عضو نشدن عضو بشوند و یا سابسکرایب بکنن. خوشحال میشیم در کنار هم باشیم و حتما این زنگوله کانال رو عزیزان بزنید و بذارید روی همه یا آل. عزیزانی هم که میتونن به کانال کمک بکنن از طریق گزینه‌های سوپر تانکس که به این صورت هست بسیار به کانال میتونن کمک بکنن، حتی کم. و با شیر کلیپ های ما و آموزش های ما برای دیگران میتونید به الگوریتم یوتیوب بفهمونید که این کانال خوبی است و به دیگران هم این کانال رو نشون بده، اونهایی که دنبال آموزش های درست هستن. بسیار خوب. پس از روز دهوالارض شما برای 3 روز آینده باید ختم انجام بدید از روز دهوالارض. منتها از همین 2-3 روزی که مونده به اصطلاح روز دهوالارض یا 25 ذوالقعده شما میتونید بهتر است که ترک حیوانی یا ترک جمالی رو داشته باشید. روزی که شما باید عمل رو انجام بدید عزیزان روز دهوالارض. حالا خدمت شما عرض بکنم که بهتر است اون روز به روز یکشنبه بیفته یا دوشنبه یا پنجشنبه. حالا ببینید کدوم یکی از این روزها هست. اگر این روزها باشه بهتره. اگر دهوالارض در زمانی که شما دارید این کلیپ رو میبینید بیفته به 3 شنبه، حالا باز هم مشکلی نداره، ولی بهتر است شانستون بیاره که مثلا یک شنبه بیفته یا دوشنبه بیفته یا پنجشنبه بیفته دهوالارض برای انجام عمل. ولی نیفتادم یه روز دهوالارضتون افتاد به 3 شنبه هم اشکالی نداره، به شنبه هم افتاد اشکال نداره، چون روز اصلا دیگه برنامهش از قبل تعیین شده نیست. عمل نیاز به بخور داره عزیزان. بخور عملتون چه هست یا دخنه عمل چه هست؟ دخنه عمل لبان انثی
به اضافه برگ گل محمدی، به اضافه این لبان انثی کندر هست اسمش، برگ گل محمدی، دانه اسپند. اگر روز عملتون روز یک شنبه بود میتونید سندروس هم به عملتون اضافه بکنید، اگر نه که همین ها رو میتونید ازش استفاده بکنید. صبح قبل از شروع عمل که نیاز هست غسل و نیت انجام بدید عزیزان. صبح قبل از شروع عمل غسل و نیتتون رو انجام بدید. غسل و عمل، اصلاحاً نیت عمل و غسل رو به این صورت انجام میدید. نیتش این هست: انجام ختم برای روز 10 الارض قربتاً الله. میخوام در روز 10 الارض عمل انجام دهم و غسل میکنم قربتاً الله. همین، بسیار بسیار هم ساده، چیزی برای خودتون درست نکنید. اما در زمانی که دارید غسل میکنید عزیزان یادتون نره این که دارید موفق میشید در ذهن خودتون تصویر سازی بکنید از موفقیتی که نسبت به اون نیت کردید. بسیار بسیار این عمل به شما کمک میکنه. از انرژی آب استفاده بکنید عزیزان. از این آب برای رزونانس، برای تشدید، برای بالا بردن قدرت فرکانسی خودتون استفاده بکنید و جذبتون رو بالاتر ببرید. خب عمل دوستان پشت نماز داره، یک قسمت در پشت نماز هاست یا دوباره کل سلام، و قسمت دوم هم در نیمه شب هست. من اول پشت نماز هاتون رو میگم. نماز که خوندید عزیزان، نماز صبح، ظهر، عصر، مغرب، عشا، عزیزانی هم که در کیش ها و آیین های دیگه هستن مثل مسیحیت، مثل یهودیت و اینها، میتونن در نماز آیینی خودشون که هست این عمل رو انجام بدن. عمل به چه صورت هست؟ 1 مرتبه سوره و شمس میخونید، 21 مرتبه آیه نور میخونید و بعد از اون 21 صلوات مخصوص. صلوات مخصوص چه است؟ اللهم صل علی محمد و آل محمد و علی انبیاء و المرسلین علیهم اجمعین. این میشه صلوات مخصوص شما. پس پشت هر نمازتون همین رو میخونید. و اما در نیمه شب بعد از عشاتون، حالا از ساعت مثلا 9 یا 10 شب تا قبل از اذان صبح وقت دارید. تا قبل از اذان صبح وقت دارید. مثلا یه جوری حالا 2 ساعت 3 ساعت طول میکشه، عملتون رو باید انجام بدید. بهتر است عزیزان، بازم دارم میگم، اتاق خاص باشه. بهتر است در یک اتاق خاص باشه. برای این عمل نیاز به شمع دارید عزیزان. بهتر است شمع داشته باشید. عمل اسراف دارد. من در مورد اسراف قبلا صحبت کردم که باید چی کار بکنید. در مورد تحسین هم صحبت کردم، کلیپ خاص هست اصلا در مورد اسراف و تحسین که باید چی بخونید، چی کار بکنید. تحسینش رو من اینجا بهتون بگم: 7 آیت الکرسی، 7 مرتبه توحید، سوره توحید و 7 معوذتین. این رو باید تحسین بکنید و به خودتون بدمید، انگار که مثلا دور خودتون دارید فوت میکنید به صورت پاد ساعت گرد. خب در اتاق میرید، اول اسراف میکنید، بعد تحسین، بعد یک جای انتخاب میکنید که رو به سمت قبله پیروان ختم مرتبت باشه، میشینید. حالا شمع داشته باشید خیلی بهتر، شمع رو جلوتون روشن میکنید. خودتون اگر چاقو داشتید چاقوشون به صورت لبه به سمت خودتون میذارید. نداشتم اشکال نداره. انگشتر داشتید دستتون میکنید و نداشته باشید اشکال نداره. و اما ختم به چه صورت است؟ بعد از این که اسراف رو، تحسین رو انجام دادید، ابتدا 14 صلوات مخصوص مثل همیشه که گفتم، بعد استغفار مخصوص 14 مرتبه، استغفر الله الذی لا اله الا هو الحی القیوم و اتوب الیه. این میشه استغفار مخصوص. بعد از اون میریم سراغ چی؟ میریم سراغ عمل 10 الارض. 1 مرتبه سوره یاسین میخونید عزیزان. در هر مبین یاسین 7 سوره و شمس میخونید. در هر مبین که رسیدید 7 بار سوره و شمس میخونید و این دعایی که بهتون میگم رو میخوانید.
اللهم یا مالک الملک یا ذی العرش المجید یا قوی یا متین به حق والارض و ما تها یا قوی یا متین به حق والارض و ما تهاها و به حق ملائکت المقربین ایاک نعبد و ایاک نستعین یا غیاث المستغیثین. اللهم یا مالک الملک یا ذی العرش المجید یا قوی یا متین به حق والارض و ما تهاها و به حق ملائکت المقربین ایاک نعبد و ایاک نستعین یا غیاث المستغیثین. بعد اینجا در اصطلاحاً ادامه غیاث المستغیثین نیت خودتون رو به زبان مادری خودتون میگید که این اجابت این امر رو برای مثلا نام خودتون، نام مادرتون رو میگید، مثلا برای علی زایده مریم اجابت بفرما. این رو 3 مرتبه عزیزان باید این دعا رو بکنید. بعد از اینکه 7 مرتبه سوره و شمس رو در هر مبین یاسین خوندید. بعد اینکه این رو خوندید عزیزان باید سوره النازعات رو چیکار بکنید؟ بخوانید 3 مرتبه. هر باری که به آیه شماره 30 رسیدید 7 مرتبه تکرار میکنید. بعد هم نیت خودتون رو میگید و ادامه میدید سوره نازعات رو تا به آخر. هر بار سوره نازعات رو هم باید با یک بسم الله الرحمن الرحیم بخونید. بعد اینکه این عملتون تموم شد اون دعایی که الان بهتون گفتم آخرش داره یا غیاث المستغیثین، دوباره اون رو میخوانید و قبل از این که عملتون تموم بشه عزیزان میبایست 2 رکعت یا 2 رکعت نماز بخوانید. در رکعت اول بعد از حمد 21 سوره و شمس میخوانید و در رکعت دوم بعد از هم 21 آیت الکرسی میخوانید. بعد سر به سجده میگذارید. در سجده این ذکر رو میگید یا مالک الملک ایاک نعبد و ایاک نستعین. شب که تموم شد عملتون فردا باید یک زکاتی، یک صدقه، یک اصلا پیشکشی به نیازمند حتما باید بدید. در شبهایی که عمل رو انجام میدید ممکنه برای شما در رؤیاتون یا در حالت واقعیتون اتفاقات بسیار زیادی بیفته. عزیزان این یکی از اعمال بسیار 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 قدرتمنده، قدرش رو بدانید و انشالله چیزهایی که در اینجا نیت میکنید در اون روزهای 10 العرض با امید خدا گشایشش رو به زودی خواهید دید در زندگیتون. ما رو هم از دعای خیرتون بی بهره نگذارید و انشالله که آنچه که میخواید خداوند مجیب الدعوات براتون اجابت بکنه. کانال رو حمایت بفرمایید تا زمان دعا و آموزش دیگر شما رو به دادار پایدار خدای یگانه میسپارم. دادار پایدار یارو یاور شما.